از این راحت‌تر و خوشمزه‌تر واسه دور همی نداریم. با اکوکوک همراه باشید. 1 پیمانه خرما رو با آب جوش 10 دقیقه بذارید کنار تا خیس بخوره. 1 پیمانه بادام زمینی پوست شده رو داخل میکسر بریزید و پودر کنید. هسته خرما رو جدا کنید. داخل میکسر بریزید و با هم مخلوط کنید. وقتی بافتش اینطوری شد 2 قسمت و هر کدوم رو روی سطح کار رول کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. روی کنجد بغلتونید. وسط رول‌ها شیار ایجاد کنید. – 20 دقیقه داخل یخچال بذارید. 100 گرم شکلات سفید رو بنماری کنید و داخل قیف بریزید. شکلات کاکائویی رو هم به همین شکل. وسط شیارها رو با شکلات سفید پر کنید. با شکلات کاکائویی خطوط عمودی و کوتاه بندازید. با خلال به این صورت طرح رو تکمیل کنید. پنج دقیقه داخل یخچال بذارید. با چاقویی که داخل آب گرم کمی داغ شده برش بزنید و داخل کپسول کاغذی بذارید. از اون میان وعده های دلچسبیه که میشه گفت بخور تا جون بگیری. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.